بسم الله الرحمن الرحیم. بلغ سلامی ای صبا بر روح آن بحر عطا، یعنی محمد مصطفی کالبدریات لا فی الدجا. بلغ سلامی ای صبا بر روح آن بحر عطا، یعنی محمد مصطفی کالبدریات لا فی الدجا، کالبدریات لا فی الدجا. آن سید مقبول حق و آن امی ناخوان سبق، علم لدنش داده حق صدر الشریعه فی الورا، صدر الشریعه فی الورا. بلغ سلامی ای صبا بر روح آن بحر عطا، یعنی محمد مصطفی کالبدریات لا فی الدجا، کالبدریات لا فی الدجا. آن شافی شاه گدا، آن ماه روی و دوها، آن سرور کل انبیا بدر الطریق فی الهدى، بدر الطریق فی الهدى. بلغ سلامی ای صبا بر روح آن بحر عطا، یعنی محمد مصطفی کالبدریات لا فی الدجا، کالبدریات لا فی الدجا. نور ملک از روی او، هستی فلک از نور او، واللیل ناتموی او بکماله بلغ الأولا، بکماله بلغ الأولا. بلغ سلامی ای صبا بر روح آن بحر عطا، یعنی محمد مصطفی کالبدریات لا فی الدجا، کالبدریات لا فی الدجا. حامی ورا فضل خدا، نام شریفش مصطفی در هر دو عالم پیشوا، فی الدین قد غلب العدا، فی الدین قد غلب العدا. بلغ سلامی ای صبا بر روح آن بحر عطا، یعنی محمد مصطفی کالبدریات لا فی الدجا، کالبدریات لا فی الدجا. رویش به خوبی طاق شد، مشهور در آفاق شد، عالم ورا مشتاق شد، کالشمس تطلع فی الدجا، کالشمس تطلع فی الدجا. بلغ سلامی ای صبا بر روح آن بحر عطا، یعنی محمد مصطفی کالبدریات لا فی الدجا، کالبدریات لا فی الدجا. بادا هزاران آفرین بر جانش از جان آفرین، بر اهل بیتش اجمعین صلی علیه سرمدا. بادا هزاران آفرین بر جانش از جان
آفرین بر اهل بیتش اجمعین صلی علیه سرمدا صلی علیه سرمدا بلغ سلام سلامی ای سبا بر روح آن بحر عطا یعنی محمد مصطفی کالبدریت لفی الدجا کالبدریت لفی الدجا. خواهر دیگه ما که در کنارت هست. بسم الله الرحمن الرحیم. مهیره اکبری هستم، یک تن از شاگردان زینت القرآن جهان. بسیار خوب. خواهرک کوچک ما که در پیش رویتان ایستاده است. بسم الله الرحمن الرحیم. نامم نابغه است، یک تن از شاگردان زینت القرآن جهان. زنده باشی خودت خواهرک نازم. و شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اسمم گلسوم است، یک تن از شاگردان زینت القرآن جهان. بسم الله الرحمن الرحیم. اسمم مرسل است، یکی از شاگردان زینت القرآن جهان. بسم الله الرحمن الرحیم. اسمم مریم است، یکی از شاگردان زینت القرآن جهان. بسیار خوب، سپاس از شما. و خواهرای ما نعت دیگی هم بر ما آماده کردن که او را هم میشنیم و مولوی صاحب هم با ما هستن. زینت القرآن و احمد رشاد خان مزمن با ما هستن. دوستای عزیز، بعد از نعت از اینا انشالله با اونا هم صحبتای خواهد داشتیم. شروع بکنید شما. ترانه دیگی تانم که هست او را هم بخوانیم. یک وقفه کوتاه میگیریم دوستا، بازم برمیگردیم.